سلام دوستان، جک نیبل هستم. من استاد تاریخ باستان در دانشگاه پن استیت در آمریکا هستم. من کتابی نوشتم که اخیراً منتشر شده. عنوانش اشکانیان روم، سوء تفاهم در روابط بین روم و پارت است. چون موضوع کتاب تاریخ ایران باستان است، میخواستم یه ویدیوی کوتاهی به فارسی بسازم برای اینکه توضیح بدم قضیه کتاب چیه و چرا فکر میکنم به نقطه نظر پارتی کمتر توجه شده و باید بیشتر مورد توجه قرار بگیره. شاهنشاهی پارتی یا پهلو طولانی ترین فرمانروایی ایران باستان بود که از سال 248 پیش از میلاد تا 224 بعد از میلاد سلطنت کرد. قلمرویش از آسیای مرکزی در شرق تا رود فرات در غرب امتداد داشت و گاهی حتی دورتر. شاهان این امپراتوری همگی از سلسله اشکانی اومده اند که نام خود را از ارشک بنیانگذارش گرفت. همینطور که شما اینجا میبینید، بزرگترین و قدرتمندترین همسایه پارت در اکثریت دوران حکومتش امپراتوری روم بود. در ابتدا دولت روم فرم جمهوری داشت، ولی در پایان قرن اول پیش از میلاد وضعیت تغییر کرد. یه سلسله ای به قدرت رسید که اسمش سزارین یا جولیو کلودین بود. اولین امپراتور این سلسله آگوستوس، پسر خونده جولیو سزار بود. الان موضوع کتابم اینه: در قرن اول پیش و پس از میلاد چند تا از شاهان اشکانی تصمیم گرفتند اعضای خانواده خودشونو پیش امپراتور روم بفرستند. قرار بود آنها در شهر روم در دربار امپراتور زندگی کنند. شما اینجا اطلاعاتی رو که راجع به این افراد داریم میبینید. چند نفر به روم منتقل شدند. نمیدونیم دقیقاً چند تن از اشکانیان به روم رفتند، شاید حدود 20 نفر. آنها اغلب پسرهای شاه اشکانی بودند، ولی گاهی زنان خانواده هم جزو آنها بودند. چند نفر از این گروه بعداً به پارت برگشتند. چند نفرشون تمام عمرشون رو در روم گذراندند و از سرنوشت بقیه چیزی نمیدونیم. من نام این فرزندان رو اشکانیان روم گذاشتم و کتابم بررسی زندگی آنهاست. خب قضیه هم اینه: همه منابع باقی مانده که در مورد اشکانیان روم گزارش میدند منابع رومی هستند. اینا داخل فرمانروایی رومی به زبان یونانی یا لاتین نوشته شدند توسط نویسندگانی که به طور کلی اعضای نخبگان رومی بودند. این منابع اشکانیان مقیم رومو به عنوان گروگان توصیف می کنند. به نظرشون وقتی که شاه اشکانی فرزندانشو به روم میفرستاد نشونه تسلیم بود و نشون میداد که پارت برتری رومو پذیرفته است. به همین ترتیب همه پژوهشگرانی که در مورد این افراد تحقیق کرده اند این منابع رومی رو استفاده کرده اند. در نتیجه ادبیات علمی همیشه حول این موضوع گروگانگیری میچرخه. برخی از پژوهشگران با عنوان گروگان موافقند، در حالی که دیگران مخالفتش میکنند. اما چارچوب بحث همواره بر اساس دستبندی های رومی شکل میگیره و دیدگاه پارتی نادیده گرفته میشه. من شیوه دیگری اتخاذ میکنم. برای اینکه نظر اشکانیان رو
بازسازی کنم، به جای منابع رومی من از منابعی استفاده می کنم که از سرزمین ایران باستان و کشورهای همسایه اش می آیند. به طور خاص من از 4 نوع منبع استفاده می کنم. اول از دوران پارتی سنگ نوشته های مختلف به زبون آرامی، یونانی یا پارتی داریم. اینا نادر ولی بسیار مفیدند. دوم، آثار تاریخی به زبون آرمنی از اواخر دوران باستان. آرمنستان برای تاریخ اشکانی خیلی مهمه، چون این سلسله تا قرن 5 پس از میلاد آنجا حکومت میکرد. سوم، سنگ نوشته ها و ادبیات از دوران ساسانی مثل سنگ نوشته معروف شپور اول از نقش رستم. و چهارم، ادبیات فارسی که بعد از حمله عرب نوشته شده مثل شاهنامه فردوسی که شامل مطالب زیادی از دوران پیش از اسلام است. الان به طور کلی این منابع چگونه به ما کمک کنند اشکانیان روم رو بهتر بفهمیم؟ به نظر من وقتی که پارتی ها به اشکانیان روم نگاه کردند، آنها را نه به عنوان گروگان بلکه به عنوان فرزند خونده می دیدند. از دیدگاهشون این شاهزاده ها به روم رفتند تا امپراتور روم به عنوان پدرخوانده آنها را تحت سرپرستی خود قرار دهد. در ایران باستان رسم رایجی بود که فرزندان یک خانواده نخبه در خانه خانواده نخبه دیگری بزرگ بشند. این شیوهی بود که روابط صمیمانه بین این دوتا خانواده ایجاد و حفظ شود. علاوه بر این، سرپرستی در ایران باستان یه ویژگی دیگری داشت که بسیار مهم بود. معمولاً این نهاد به این شکل عمل می کرد: فرزندهای یک خانواده برجسته، اغلب خانواده خود شاهنشاه، در خونه یک خانواده با رده اجتماعی پایین تر بزرگ می شدند. مردم شناسان اینو سرپرستی کلاینتل می نامند، یعنی فرد فرودست فرزند مفوقشو بزرگ می کنه. این برعکس سرپرستی پیترونال است که فرزند خانواده پایین رتبه پیش پدرخوانده برتر فرستاده میشه که آنجا بزرگ بشه. بنابراین اگر از این دید نگاه کنید، ارتباط نادرست رو میبینید. رومی ها به اشکانیان مقیم روم به چشم گروگان نگاه میکردند. پس وقتی این فرزندان وارد شهر روم می شدند، رومی ها به خودشون می گفتند خب پارت برتری رومو پذیرفته است. از طرف دیگه پارتی ها اشکانیان مقیم رومو به چشم فرزند خونده در نظر می گرفتند. و یادتون باشه برای آنها سرپرستی مؤسسه کلاینتل بود. زیردستان فرزند بالادستشونو بزرگ می کردند. پس وقتی پارتی ها شاهزاده هایشونو به روم فرستادند، به خودشون می گفتند خوب روم برتری پارت رو پذیرفته است. یعنی چون این دو طرف مبادله اشکانیانو از دو دیدگاه مختلف تفسیر می کردند، هم دویشون هم روم هم پارت خودشونو برتر و قدرتمندتر از دیگری تصور میکردند. این قضیه کتابه. اگه قضیه خوبیه یا نه، خواننده میتونه تصمیم بگیره. اما به هر حال من امیدوارم این کتاب نشون بده که دیدگاه رومی تنها راه دیدن و تنها راه بررسی روابط بین روم و پارت نیست.
ما هنوز به پژوهش‌های بسیاری نیاز داریم تا بتونیم دیدگاه اشکانیان رو درک کنیم و جایگاه اشکانیان رو در تاریخ جهان به درستی بشناسیم. خوشحال میشم اگه کتابم به این تلاش کمک کنه. در هر صورت خیلی ممنونم از شما که اجازه دادید موضوع کتابم رو توصیف بدم. همچنین از شکیبایی شما با فارسی هم سپاسگزارم. ببخشید اگه اشتباهایی داشتم. من بسیار امیدوارم روزی کتاب به فارسی ترجمه بشه. همچنین امیدوارم روزی فارسی هم به آن ساعت برسه که بتونم با همکارانم در ایران و با فارسی زبانان همه جا تبادل نظر کنم. تا آن زمان نسخه دیجیتالی کتاب به طور رایگان و دسترسی آزاد در دسترس است. لینک دانلود رو این پایین میگذارم. موفق باشید. خداحافظ.